همین قسم که ایستاده هستم اون طرف سرای شمالی هست. داوود علیه السلام میگه گوسفندا در توان می زمیندار بره. حضرت سلیمان بچه 7 ساله می باشه میگه نه پدر اشتباه کردی. مقامی که بیاد جان قدمی کارا بسار هم تو ضعیف پیش میره دیگه نمیاد کار از یاس یا چه رقم دیگه ما دیده نمیتونیم دولت و کل کار یک دم. ما از کاپوسه هستم لالا. هیچ گپ نیست. گاو ناگاه خاکباد میبینه کل این مردم منطقه مریض هست. طفلا کلانا کل اگینیم یک ماه 2 ماه است همگی خراب مریض هست بدره. صحیح. امیدی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندگان عزیز، خانواده های نهایت محترمی که در آریانا گزارش های ما را میبینین، در آریانا نیوز میبینین و در پهلوش از طریق چینل یوتیوب تلویزیون آریانا همیشه گزارش های ما را تماشا میکنین. بازم سلام، وقت همه شما بخیر باشه. و جدیدترین گزارش ما از ناحیه 17 شهر کابل، کوتل خیرخانه یا هم سرک کابل مزار کابل پروان خوش آمدید. خوش خبری است. نام خدا دمی روزای یک رقم می کارا سرعت داره. کارهای بازسازی، نوسازی، همی در کل سرک سازی، آبادی یا آبادی بگویم رسمی شک باز ملامت نشم. یعنی گپی است که ما را خوشحال می سازند. یک رقم گپای ما بوی سیاسی نتا که دیگه کارها چرا نشده که کار هم میکنن. حالا خوب کارها و رقمی است. خب بیاییم دیگه کار خوبه خب بگوییم که کار خوب است. نظر ما خواهمی است. از این به اون طرف شه به الله یکتا و مهربان مسپاریم. بر صورت همین قسم که ایستاده هستم اون طرف سرای شمالی هست و اینمی سم کارم جریان داره. خاک و خاکبادی هم زیاد است. دو طرف سرک نه، یک طرف سرک سمت دست چپ خانه ها تخریب شد. چند وقت پیش که گزارش داشتم. حالا فعلا موترهایی را که میبینین از چند سم تقریبا 12-13 ولایت از امو سرک میای موتر به این طرف و از این طرف سرک از سرک رفتش میره موتر. کار جریان داره طرف سرک. ای هم امو وسط سرک امو چقوری است که شما دیده بودین قبلا. حال چقوری را پر کردن به خاطر از اینکه سرک برش زیاد شود. به هر صورت در این گزارش میخوایم تصویرهای خوبم داشته باشیم برای شما. ما دقیقاً اینمیال به کدام قسمت ایستاده هستیم که در چند قدمی سرای شمالی، این ختم پارک. بیایم کمک طرفتر بریم که محترم آمد. ما میخوایم نه در این قسمت بیایم برای شما بگوییم که کجا هستیم. در چند قدمی ختم پارک که به طرف اینمی کوتل خیرخانه موترها رفت و آمد میکنن. خب تشکر از اینکه با ما هستین. من کم پیشتر آمدم به خاطر از اینکه سرک جور میشه. یک ذره یک بیربار است، ازدحام است. این سرک آمد است که تقریبا از 13 ولایت کمتر زیادتر از اینمی سرک میاین و به سرای شمالی یا هم کابل یا پایتخت افغانستان وصل شده. این سرک همین کاکایم در اینجا چند سال از زندگی میکنه. گم یگان پیشنهادات دارم، یگان شاید انتقادم داشته باشه. اولا می نام تو برام بگو کاکای. اسم ما آجی عرفان است، مسکونی کوتل خیرخانه. بخیر باشی. کاکا احسان عرفان. کاکا عرفان چند سال از اینجا زندگی میکنی؟ تقریبا 10 سال میشه زندگی. 10 سال؟ بله. 10 سال از اینجا زندگی میکنیم. کوتل لگه یک وقت یک زمان بسیار میگفتن که جای ارزان است که آدم
باید میخرید آباد میکرد اینا رو باز خوبش میفروخت. چه رقم ارزان بود نبود؟ بله اول بود باش نبود. در هر جایی که نفوس نباشه ارزان می باشه. جایی که نفوس جور شود دکان و تجارت گپ باشه و باز قیمت ارزان پیدا میکنه. قیمت پیدا میکنه. یا گفتی یگان تا آدم میتونه که ارزان بخره. اول ارزان بخره پس اون باز میتونه که فایده کنه. خب بخیر باشیم. خانه شما در این سمت دست چپ است یا دست راست؟ چپ از خانه از ما. خب یعنی از طرف سمت شمال که میایی دست چپ دیگه میشه. اونو قسمت ها؟ بله اون یک چیزی را ما باید بگیم که خب بیایم اول امی گپای خودت بشنوم که گپای خودت چی است، باز بعد از اون یک دو سوال از پیش تو. صحیح برادر محترم درست است. پیشنهاد نظر خودت چی است؟ یعنی اینا چه رقم باید کار کنن؟ هم کسی که انتقاد میکنه باید پیشنهادم داشته باشه. چرا انتقاد هر کس میکنه ناحق. پیشنهاد من بود که میتونست که سرک این طرف که است امی 3 متری طرفش کلان میساخت. کلان هم است، صرف یک چقوری و گپا داره، چقوری سر شرکت پر میکرد که تقریبا این طرف هم دو سرکه میشد. یعنی هدف خودتی است که تنها یک طرف را سمت راست که میای از سمت شمال که همین قسمت امیل از هم تصویر شه میبینید اون قسمت، یعنی یک طرف کلان نمیکرد، باید سمت دست چپ هم این طرف هم کلان میکرد. اول می بغل سرک کی را 3 متری طرف که کراچی ها بود، دکان هاست، مردم ها استاده شده، این کلان میساخت 3 متر که تقریبا دو طرف میشد، بیری بارک از طرف کم میشد. این می فکر مفکوره را یا نداشتن. صحیح. و یک مفکوره دیگه که خانه را که چپک کردن بسیار پیسه کم دادن به این خانه والا. شما فکر کنید که از لحاظ انجینری از لحاظ اقتصاد کسی خوانده باشه، یک موتر که اینجا بریک میکنه چقدر تیل مصرف میکنه، چقدر وای کمش مصرف میشه، چقدر بریکش مصرف میشه، ضایع میشه، استهلاک میشه. امی پول از ایره وقتی سرک کلان شوه از هر موتر 30 افغانی بگیره امکان داره که وطن ما جور شوه. یعنی مفکوره را این مردم ندارن. باید پیسه بگیرن دیگه. باید از موتر نقص نمیکنه. خدا کنه قصه دراز نشه، مثل که در زمان حضرت داوود علیه السلام زمین خراب میکنه گوسفندا. داوود علیه السلام میگه گوسفندا در توان می زمیندار بره. حضرت سلیمان بچه 7 ساله می باشه میگه نه پدر اشتباه کردی. گوسفندا عملدار است، چوچه‌اش به خودش، توانش به چیز که نه این نقص کنه نه این نقص کنه. اینجا که موتر حرکت میکنه بریک میکنه مصرف میشه، پول ما در خارج میشه، تیل ما هر بریک که میشه سامورا خارجی است. وقتی موتر بریک نکنه راسن بره حداقل 30 افغانی 40 افغانی مفاد میکنه. همین 40 افغانی را که برای خانوالا بده خانه که رفته باشه در سرک پیسه خوب میگیره و این سنت کشورهای اروپا است تقریبا. بسیار تشکر. حالا خود جور میشه که باید خوش باشید. خب بهتر است که خوش می باشیم. خب ما جگرخون به هستیم که خداوند این ملت زود آرام بسازه. مردم ها فرار کرده رئیس، مردم ها بیکار است. خداوند دعا میکنه خداوند جور بکنه. زنده باشین. الان نگهدارتان. ما دیگه امروز فکر میکنم با یک امام خوب سعید نیاز داریم. نداریم ما باشه بریم همونجا یک دو سه ساعت پرتیم خدا اگه یک چیزی شوه. همیشه یک دقیقه مکس کردیم به خاطر که انجینر صاحبا مصروف کار بودن، گفتیم مزاحمشان نشیم. همین نام بر ما بگو. عبدالصابر رحمانی. رحمانی صاحب، شما خو درس خواندین دیگه که بدون شک که تو یک جایی که می این کار میکنین حتما سند دارین، مدرک تحصیلی دارین. شکر خدا. بسیار تشکر. این میره نفهمیدم که چی است، نامش چی است و وظیفه‌اش چی است. نام از این توتالیزیشن است. کاربرد از این مخصوصا در لیولکاری چه پروژه ساختمانی باشه چه پروژه سرک‌سازی باشه استفاده میشه. دیگه ما بر اساس خط دیزاینی که داریم تفاوت کت فیل برای ما نشان میده که چقدر ساحه ما کت میشه چقدر فیل میشه. وظیفه از این که به صورت کلی گفتم اینمی وظیفه‌اش است. باز اگه وطنی بگویم کت و فیل چیه که یعنی بلندی و پستی. ما وطنی مردم او اصطلاحات رشته انجینری است دیگه. بله که با او را باز ما و شما با او خاطر پرسان کردیم که صحیح بفهمیم. کت و فیل یعنی پستی و بلندی. جریان کار هم از موفق باشین. سلامت باشین. ببخشید اگه مزاحمت کرده باشین. برادر عزیز. خب
اما قسمت کارم جریان داره ولی بازم یگان تا وطندار وار خطا امامت خدا میپرته او بیدر خیر کم حوصله بکنین ولی اینی سری سمت شما ببینین اینی قسمته کارم جریان داره موترام یگان تا خدا یار جانشان میان استاد میکنن این سرک بسیار پر ازدحام است زیاد موتر رفت آمد میکنه چقدر خوب است که جای استاد نکنیم زود از اینجا بگذریم به خاطر که هر چی زودتر باید این سرک کارش خلاص شود بیاییم که بریم ما شما کاکای جور است استرار بدیم پرده تلویزیون آریانا هر شب میبینی هر شب بخیر هستی شکر سلامت چی خبرها والا خبرها خب بخیر دیگه آرامی است چه قصه و چی گله این بیادت خدمت تو میکنی به مردم یکی بیادت کار پیش نمیبرن بیادت گپ گناه تو نیست. گناه تو اصلا نیست تو خدمت خود میکنی قربانت شم خانه همیشه جانان کوچه دانش هستیم خیلی بینی همکاری میکنی که مردم خیلی خدمت میکنی در خدمت تو هیچ گفتنی نداریم خاطر از اینکه بسیار زحمت میکشی سرگردان بالا و پایان برو مقامی که بیادت جان قنمی کارا بسارم تو ضعیف پیش میره دیگه نمیاد کار از یاس یا چه رقم همین چقدر وقت است کار شد یو بعد از ما عمل به این طرف چند ماه شده نه عمل سور جوزا سرطان اسد سنبله میزان میزان آمد 7 ماه شد چه وقت دادی در بار ما باید پیش میرفت دیگه خلاص باید میشد دیگه در 7 ماه خب بازم یاد کوشش کنن یک پیشنهاد شما کنین شاید اداره عجله کنن دیگه قابل توجه شهروالی کابل خواستمی کاکای گل مامی است که کمه که زودتر زمستان آمده نه زمستان هم اینه چیز مردم نمانده سعی کنید خودت حاجت به گفتن ما نیست مشکل مردم ببینید در چی حالت خدا کنه پیام کاکای ما گرفته باشه سلامت خدمت نیست سلامت باشید جور آرام باشید برو الله نگهدار یک مسجد که خیلی سابقه در اینجا بود ای هم در نقشه سرک آمده مسجد شریف جامع امام اعظم تو باش همراه کاکا گپ بزنم اگه کت ما گپ زد اگه نه که کاکا یک ذره بی‌حوصله بود باز ما ماستای کرد تیر خدا سلام علیکم خیرتی است انشالله تو بیا کم پیش بیا که ببینیمت السلام علیکم دعایت میکنیم دیگه خدا کمت نکنه بخیر باشی اینی جگک مزاحم نشد خیرت نیست انشالله بخیر بخیر باشی کار میکنی مسجد از شما بود که شهید شده بله مسجد خانه خداست دیگه عبادتگاه کل مسلمان است دیگه خدا رو شکر گزار این هم امر خداست که با سازی است سرکا دیگه این بعد از سالها دیگه حالا که خداوند تا به این وقت وعده و وعیدش بود که اون دیگه به مو آرزوها رسید بخیر باشیم شما چقدر خوش هستی که سرک همیشه جور میشه بسیار خدا را شکر گزار این امر پروردگار است امید داریم از خدا جان از او دوران شورویا و از او دوران تیرش تا این زمان آمد 1000 بار خدا را شکر گزار هستیم که یک حکومت اسلامی نه وابسته به هیچ مملکت جهان یک دین مقدس که دین خداست دین قرآن دین محمد دین چهاریار باسته 1000 بار شکر خدا را این مسجد بسیار سابقه است نه مسجد امام اعظم اجان یک مدت وقت بوده بله چون از بی کوتل که غیر ما تیر بیر می شده می آمدیم می دیدیم که اینجا این مسجد است آدی پس مصرفش می مردم بله مردم هم خو کمک داره دیگه در اوقاف هم پیشنهاد کردن دیگه اونا هم بخیر یک مدت وقت دادن دیگه اونا هم مصروفیت ها زیاد است دیگه ما دیده نمیتونیم دولت کل کار یک دم برآورده کنه اما این حال وقت داره انشالله با وقت انشالله شاید بخیر اونا کمک میکنه مزاحمت نمیشه قربان دیدار دعایت میکنیم سلامت باشی خدا رو شکر گزار که شما از مردم یک با خبری میکنی مردم از آرا در جریان میاری وظیفه ما وظیفه تون است بسیار شکر گزار ما داریم قرار خانه همیشه خانه فقط بخیر باشی بخیر باش قربان همچنان اینمی کارا بسیار سخت است بسیار سخت است ما بسیار تنبل هستم در اینی کار مگم باز امو کاکا یک چیز میگن نه میگن همی گلکاره که بدون رجا و شاول دوان دونو گلکار است همی راست است
راست است. نه بدون از او باز کج میه خو. نه کرد او که گلکار صحیح باید کرد نه. شکت مگم اما تو نیست. میگه استادی که بدون رجب شاول بود ویره استاد نگو، یکی که استاد تجربه نداشت او را استاد نگو. امیدی یعنی اگر رجا و شاول نباشه او را استادکار میگن یا درست نیست؟ چرا که؟ او استادکار نیست، میگه استادکار کی از رجب و شاول است. یکی او رقم میکشه با دست کسی نمیتونه که ما چقدر دیدش پخته باشه. یکی تجربه که استاد هر کسی باشه تجربه که نداشت او را هم نگو. یعنی اگر تجربه نداشته باشه وزن مزید را سنجش نکنه او را استادکار نگو، باید وزن مزید را سنجش کنه که چقدر میره بالا. فهمیدی؟ تجربه باید داشته باشی. خسته نباشی. با خیر باشی، زنده باشی، خدا یارت کنه. خب باش، حالا ما گمش که پیشتر گفتیم یگان تا به قانونی میکنه. اجازه است ما تیر شویم. حالا امی کار چند فیصد مانده اینه تو ما را یک دلجمعی بده که ما بفهمیم. جور هستی و خیر هستی سر. سلام علیکم لالا حافظ، خوب هستی؟ خیرتی از جان چوره و خیر هستی؟ جان ولادی از لجگه کت معلوم میشه که بیخی از هم قریه ما باشی. و خیر باشی، سلامت باشی. کدوم شمالا شما را این طرف آورده؟ نه نمیشه شمالا، اینی خاک و گرده که میبینی از اون طرف کابل ما را می طرف. خیر باشی، سلامت باشی، در یاد خدا باشی، ما را یاد کردی. خدا کمت نکنه. تو از کجاستی؟ ما از کاپوسه هستم لالا. هیچ گپ نیست، هیچ گپ نیست. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. چی بود امی؟ والا نمیفهمم پایان کدوم گپ بود. بیاین که ما بیخی ترسیدم والا. این از امی صدات چی بودی؟ فایر بود. به جای بدیم نتونستیم امرای اولالام قصه بکنیم، اما گپی هست که میگن 60% کار پیش رفته. بچه جور هستی؟ خیرتیست؟ جور هستی تو؟ حالا تو بالا میشی از اینمی رو بریم اصو؟ بری دیگه کل تا نه بری ما بریم. برو او مردم اجازه است؟ نه خو سعی که تو نه که تو باید می آمدی پایین دست ما را میگرفتی، ما خو مردم های ناولد. سلام علیکم. والله اوجه راه خراب است. بخیر است. خیر خیرت. باشه بچه. نه کلو ولو سمیجاست. کلو ولو سمیجاست. قربان تو. چی گپاس او مردم این سرک تان قیر شد. واش که چپا شده خود. چپا شده. حافظ جان سلام علیکم. هم امکاناتی که مردم ما در اینجا داشتن، یک برق یک راه اینمی از مردم گرفته شده. اگه نمیره باز شما کت مراجعین مثلا شاروالی نایه کتی مردم ها در جیان بونه که میخوام رای مردم ما خورده شده بیاد رای. حالا من سر از اینمی میامدم اول خو ایره بگو که دیگه خو تخریب خانه خلاص شده. بله از لحاظ خلاص است مصرف مردم فعلا سرکتان کلان میشه، قیر میشه. اینمی که می شرکت والا اگه لطف کنه اگه روز گاه و ناگاه خاکباد میبینه کل این مردم منطقه مریض است، طفلا کلانا کل اگه یک ماه دو ماه است همه خراب مریض است. یعنی که یک راگه کن براتان باشه که دیره بشه. مردم خودت میبینی اون کامرا شاید نشان بتنه تا یعنی میرا مردم نداره، شاید طریق زینه دیگه بالا شوند. مواییست دا آسمان مانده. حالا باید از کدام را تا بالا میشه خیلی؟ 30 کوچه بالا آن خانه مانوش رای ملایده بینیم پای برقه که میبینی اینمون بالا خانه است. هیچ نرامون نچا نچقوری. خب حالا کاکاواسه باش یک چیز دیگه بگویم کلان ما. کاکاواسه حالا می سرک ما کلان شد جور میشه، راه و موقتی است، این حالا بزرگترین فرصت جور میشه. این خب برای همیشه نیست. حالا چطور کنیم مثلا حالا تو بگو که خوش باشیم یا نباشیم. نه سرک ماجد خراب کن راه را آباد کن. ماجد خراب کن راه را آباد کن. اما سهولت با مردم هم باشه، نشه که مردم عزت شده بره. این حالا بخیر
اینمی کسایی که ما را میبینن همان این دبرد و جنجال هستیم. از اون تایسی 140 متر لاین میشه. والا اگه پیسه زیبا شونه ما به برق هستم. کل برق داره ما نداره. آلده ایجا کلگی برق نداره؟ نداره. کسایی که نزدیک است. حالا یک پای از در لندن شانده شده یکیش در مسکو. لندن تا مسکو لاین کش کن. کاسی تو بیاد بغل فکرم والا بیخی از تای دلت گپ میزنی. وای گپ سوچ ما میزنم. حالا دولت از سہولت باشه به مردم. میگن شف نه شفتالو. حالا دولت از سہولت باشه به مردم. نه که مردم تو عزت کده برو. باز من یک چیز میگم کاکا واسه این موقتی است. این موقتی است کم مونده. ما که بمرم این موقت که جور شود چه کنمش. این حالت است که یک راه حل باشه که برای خودت هم برای مسئولین هم که یک چاره و پرده شوه که یک چند وقت دوام کنه که تام در مشکل نباشی. راه حلش چی است به نظر خودت؟ راه حلش همین وقتی که سرک جور میکرد یکم 19 سال پیش ترقا بود. هر کس کوچهش برش جور میکرد. لاین برقش به قرآن خراب میشه لاین منداخت. 130 متر لاین ما رفته. او وقت لاین ما گم شد خودش آورد کان لاین اگه جور کرد سرش پوشان. این خود دولت است. ملت همیشه بخوره. همین گپای کاکا واسه را مسئولین ما بشنم. بسیار تشکر کاکا واسه. این در خدمتت هستید. یا بادار ماست. این خود دولت است باید به ملت باشه. با عزت باشی. ملت عزت نشه. از شما بسیار زیاد تشکر. تشکر از خودتون. اون چای مربوط شما میشه. این مرا کسی نگفت یک گلاس چای تیار است. برو بشه چای ما میجدم. نه مزاق میکنم. شوخی نکو بدر. شوخی میکنم. شوخی نداره. منطقی. کامرامای نام یک گلاس چای پخته. چای میدونی؟ خب اون نه چاکلیت نمیخوره قربانت شم. قربانت شم. خب ما خوش بریم یا خفه؟ خوش بیادر خوش بری. فقط نمیگه پای ما رو به مسئولین برسونه که می سرک هم یک ذره جدی کار بکنن. اگه می زمستان شب میمونه بعد اگه سال. اگه تال بخوره خرابی خرابی میگه زمستان خونه نمیشه. پیش تا کدام قسمت است و بالاست؟ سر کوتل است. فعلا 5 کیلومتر یک طرف سرک کار جریان داره مگم بسیار ضعیف کار جریان داره. از طرف چیز نگفتن از دست راست که سرای شمالی میرن؟ خود نایه گفته که 15 اوت شروع میشه کار او طرف. 15 اوت. طرف هم تخریب میکنه. طرف هم سرک کلان خواد کرد. او طرف هم کلان میکنه. اینی کاشیا را دیدم می خانه دیگه عمریا تا همی وقت بوده. خلاص شد رفت. صاحب از کی است؟ عالمی از خودت بود؟ بله از خودم. حال چی میکنی در این بغل سرک اینا لیره بود که چی آباد بکنی؟ ببینیم که اجازه چی را بر ما میتن دیگه. تا بالا گفتن که کسی پس آباد بکنه در بغل سرک یعنی چون پیاده رو هم از نه اینجا؟ اینجا 3 متر پیاده رو از پشت جوی دیگه بر فعلا اجازه کار نیست به من. اجازه کار نیست. بله نیست. خب اگه یک جای بفروشی باز میخرم. دیگه چیزی نیست که به درد کسان بخوره که اگه ایرا بفروشیم هم. این دیگه اگه یک دکانی را آباد کنه کجا از را میگیره. پیسه آمد چیزه؟ بله پیسه دادن. شکر اینمی مرا چاق میسازه. اینمی که خانه تخریب میشه که پیسه مردم هم میتن ما در گزارش که میایم 3 کیلو وزن میگیرم. قربان کلتان شم. پیسه هم یک دونه خشت هم داده خیر ببینن. صرف امو جغم میرایشونه بخوره دیگه ان شاء الله مشکل حل. ان شاء الله کورام میاد. تشکر. شما چند تصویر ببینید. خب آهسته آهسته رسیدیم به پایان گزارش ما و اینمی تصویری هم که شما میبینین با کمتر یا زیادتر چندین ولایت یعنی 12-13 ولایت از اینمی سرک عبور و مرور میکنه. یک سرک بسیار پرازدحام است. او سرک دست راست سرک رفت است و این سرک آمد است و شما میبینید که سرک چقدر کلان شده یعنی بسیار خوب شده. بسیار خوب شده. این چقوری که در اینجا بود بسیار کلان بود. آل چقوری از دو طرف که پر شده بیخی خرد شده بسیار کلان بود یعنی پرش کردن. همین قسمت که استاده است این قسمت پر شده که سرک کلان شده. به هر صورت این بود گزارش ما از کوتل خیرخانه بگویم یا سرک که سرک کابل پروان بگویم سرک کابل مزار بگویم هر کدام شک شما قبول میکنین.
با امید از اینکه بازسازی ها و نوسازی ها بیشتر شود و یگان ذره یک شکررنجی که وطندارای ما که خانه داشتن حال فعلا رایشان بند است، همین شکررنجی هم به خیر برطرف شود و این سرک هم قیر شود که ما شما خوشحال بیاییم این سرک ها برو مرور بکنیم و با امید یک افغانستان آباد و آزاد و سربلند خوش میشیم. هر کسی که در قسمت بازسازی و نوسازی یک بلیست هم سهم میگیره خداوند خیر نصیبش بکنه و در پهلویش باید پیام صحیح را از طرف وزارت صحت عامه افغانستان برای شما بگویم. کمپاین سراسری در تمام ولایات به خاطر واکسین پولیو، دیفتری، تیتانوس، سرخکان، سینه و بغل، دیفتری و اگر چند مرض دیگه از پیش ما مانده باز او را شما معلومات پیدا بکنین. یعنی خیلی مهم است تا 1 سالگی اطفالتان واکسین بکنین، از 1 ساله بالاتر نه. و این بسیار مهم است که خدای ناخواسته کدام مشکل برشان پیش نشه. به هر صورت تا فردا و یک بخش دیگه از کابل، خداوند یار و نگهدار